اینجا میذارید رو آسیو فور هال ASIO فور آل، احتمالاً برای اینه دیگه، یا اینه جنرال لیتنسی لو لیتنسی. و حالا میگه بندازم خشک میخوای یا دونون میخوای یا خیس میخوای. نه، سلام دوستان، امروز میخوام ببینیم چطور میتونیم یه پروژه‌ای که سنگین شده و سی پی یو نمیکشه و کارمون داره سخت میشه، کند شده، پروژه رو به اصطلاح یه جوری سبکش بکنیم. به این پروژه گوش بکنین. میسازم خیلی خفنه، کار جدیدمه، ولی خب صدا نداره به خاطر اینکه پروژه شدیداً تو هنگیه. اینجا ما تنظیمات خود کارت صدامون رو باز میکنیم. چیکار کردم؟ تنظیمات خود کارت صدا رو باز میکنیم و یه بلاک سایز یا بافر سایز داریم. این عدد رو بزرگترش میکنیم، 512 1024 2048. هرچی بزرگتر میشه بافر سایز بیشتر، درنچه کارت صدا با قدرت بیشتری رفتار میکنه برای انتقال صداها. بلاک سایزهای بزرگتر، اما تأخیر به وجود میاد. اگه بلاک سایز زیاد باشه توی وکال گرفتن صداتون رو ممکنه با دیلی بشنوید، اون وقت مجبورین اینو کمش بکنید. و اگه بخواید کمش بکنید و پروژهتون رو وقت سنگین باشه، چطور میتونید رکورد بگیرید؟ بهتره قبل اینکه پروژه خیلی سنگینش کنین اول رکورداتون رو بگیرین، یا ازش یه اکسپورت بگیرین و رو اون اکسپورتر رکورد بگیرین و اون رکورد رو دوباره بگیرید، حالا اکسپورت ازش بگیرید یا هر چی بگیرید، توی این پروژه ایمپورت بکنید، وارد بکنید. توی این پروژه که سنگین شده دیگه نمیشه رکورد گرفت، یا با خیلی دنگ و فنگ. حالا امروز ما میریم که یاد بگیریم چطور پروژه رو سبک‌ترش کنیم. شاید بتونیم تا این حد سبکش بکنیم که اصلا بشه توش رکورد هم گرفت. اولین کار پس اینه که من اینو میبرم بالا، میسازم این گوشا پا بیت، باش راه میرم تا بشه محو معدیدم. ببین میسازیم چی ما چی برات باز عجیب. داره کامل میخونه، کار جدیدمه، ان شاءالله میاد بیرون. خب داره کامل میخونه، خیلی هم باحال. حالا برای اونایی که کارت صدا ندارن، با کارت صدا خود سیستم کار میکنن، آدیو ستاپ باز میکنین. آدیو سیستم چی گفتم؟ آدیو ستاپ نیست این اسمش، استودیو ستاپ. تو قسمت آدیو سیستم اینجا میذارید رو آسیو فور هال ASIO فور آل، احتمالاً برای اینه دیگه، یا اینه جنرال لیتنسی لو لیتنسی یا FLS، مهم نیست. اینجا هر چی که هست میزنی تو قسمت میزنی تو قسمت پایینی کنترل پنل، تنظیماتون کارت صدایی که حالا هر کسی مخصوص خودشو داره میاد. حالا آسیو فال مدلش اینجوریه. این بافر سایز اینجا نوشته، بافر سایز اینو بیشترش میکنی، اینو بیشترش میکنی. صدا من صدام گت و وس میشه، اینو بیشترش میکنی. خود کیوبیس یه نمایشگری داره این پایین و از این بالا هم میاد. اینجا آدیو پرفورمنس نشون میده که الان پروژه تو چه حالتی از لحاظ فشار سنگینی و اینا. الان ببینید راه میرم تا بشه محو معدیدم. این اوکیه. اگه اون بلاک سایز هم بذارم مثلا پایین 128، اتفاقی که میفته اینه که آدیو پرفورمنس الان یه لود دوباره میشه. ببین یکی پیکشو قرمز داده و داره میره بالا. راه میرم تا بشه محو معدیدم. ببین میسازیم چی ما چی برات باز عجیب به جادو بیلا. دیگه داره اینجا ارورشو میده دیگه، این پایین هم هست. حالا ما اگه بلاک سایزمون رو زیاد کردیم، بافر سایزمون رو، اما بازم هنگی داریم، چیکار کنیم؟ اینجا میریم رو سراغ این روشی که الان من میخوام بگم، متد شماره 2 به نام فریزینگ. لاین رو فریز میکنیم. ببین مخصوصا اولویت با اون لاینایی هستن که حالا لاین میگیم درست اصطلاحش ترکه، درستش ترک. اولویت به اون ترک هایی هستن که میدی هستن، یعنی توش نوت داره وصل میشه به VST. حالا اینجا نکسوس، مثلا از نکسوس داره پلی میشه. این خیلی سی پی یو رم مصرف میکنه، خیلی کارت صدا مصرف میکنه، سی پی یو مصرف میکنه، چون داره در لحظه دستور میره برای نکسوس بیا اون صدای نوت 2 رو زدم، نوت صدای 2 رو برای من بفرست، اون افکتاشو میفرسته. یه داستان غم انگیزیه. ما اینو فریزش میکنیم. فریز که میکنه خود سیستم ازش اکسپورت میگیره، تو پوشه خودش نگهداری میکنه. هر بار که پلی میکنه از روی اون اکسپورت، مثل از روی صوت پلی میکنه دیگه، کاری به نکسوس نداره و نکسوس رو کلا از صحنه محوش میکنه، آنلودش میکنه، اصطلاحاً غیر فعالش میکنه. گزینش چیه؟ رو اون لاینه میزنی، ترک بازش میکنه اونجایی که ولوم و اینا هستن، بالا علامت یخزدگی اینجا ستاره، اینو بازش میکنی. این دوتا تیکو میزنی، یه چند ثانیه بهش تیل و دوم میدی برای اونایی که تاش ریورب داره. اگه دوم ندی سر اینجا قطع میشه، بعد ریوربش قطع میشه، یه جوری زشت میشه.
خب یکم دل میدی. این تیک هم حدودی سریع بگم چیه. این تیک اگه روشن باشه اینسرت ها هم فریز میشه و ازش اکسپورت گرفته میشه. برای لاینایی که ترک هایی که توش خیلی اینسرت دادیم خوبه. الان من این نمیخوام بدم چون یه Q3 C2 زیاد سنگین نیست که بخوام اینو فریزش بکنم. اینم بگم یکی از راهایی که میشه فهمید یه چه پلاگینی که دارم استفاده میکنم سنگینی یا نه، موقعی که بازش میکنیم باید ببینیم خیلی طول میکشه لود بشه یا نه میزنی سریع باز میشه. الان Q3 و C2 خیلی سبک و خیلی سریع باز میشه. یه گزینه دیگه که پایین داره آنلود آن سیستم، این تیکو حتما بزنید. این میگه که موقعی که اینو فروز کردی اینسترومنتس، یعنی اون تو اینجا نکسوس اون VSC اونو آنلودش بکنی از اون رم و سی پی یو برش داری سنگینیشو. بله میخوام برش داری و حتما این تیکو پس بزنید. حالا این تیک با خودتونه، میخواید اینسرت ها رو بگیرید فریز کنید یا نکنید. در هر صورت میتونید بعداً دوباره به حالت آن فریز برگردید. به اینا دسترسی دارید. من این تیکو فعلا نمیزنم، بریم ببینیم چی میشه. سیستم رفت رو لودینگ، مغز ما هم رفت رو لودینگ. شبیه آهنگای توی آسانسور. نمیتونیم اینجا بتمرگیم، خیلی آروم. باید بیشتر مدیتیشن کن. اوکی، حالا اتفاقی که افتاد خیلی باحاله. ببینید چقدر باحال اینجا. اصلا هم باحال نیست، نه باحاله. اینکه الان این لاین فریز شده، ما دیگه دسترسی نداریم بهش. یعنی اینا دیگه چه باحال، نکن تکون نمیخورن، توشون نمیتونیم بریم، باز نمیشن، علامت قفل هم افتاده روش. اینا همه دیسیبل شدن. اینسرت ها دیسیبل نیستن چون من اون تیکشو برداشته بودم، میتونم اینسرت و افکت و اینا رو بدم. نکسوس دیگه باز نمیشه. ببینید دیگه من دسترسی به اون ندارم و این الان یه آدیو شده. اینجا هم زرد شده، نشون دهنده همینه که این لاین فریز شده. این الان رفت سی پی یو خیلی سبکتر شد. با لاینایی که میدی هستن این کارو میکنیم. سریع فلان اینتر میاد پایین، فلان اینتر. الان این ببین چقدر اینسرت داره. من اگه دیگه نخوام واقعا اینسرتاشو فعلا کاری بکنم و اینا میخوام کار کنم، اینو میزنم، تیکه اینو میزنم، تخ. اوکی، حالا ببینیم چی شد. این عین همون خب فریز شد، ولی اتفاقی گفته این که اینسرت ها هم چه جالب، اینا هم دیگه ما بهشون دسترسی نداریم، متاسفانه نداریم و حتی نمیتونیم اینسرت جدید بهش اضافه بکنیم. این باز سبکتره. حتی اینسرت هایی که زیاد بودن، مخصوصا این اینسرتی که پلاگین کست خیلی سنگین بود. الان اینم فریز شده و اینا. اگه بخوام مثلا آن چیزش کنم بهش دسترسی دارم. اینو دوباره میزنم، آن فریزش میکنم. میگه دیلیت کنه فایل فریزو قبلیو که یا نه کیپ نگهش داره. میگم نگهش داره. ممکنه که نکسوس دوباره خوب لود نشه، بهتره که رو دومی بذاری. یا اوکی میزنی، 1 2 3 در از 2 3 ثانیه دوباره راه میافته، میتونی حالا دسترسی داری اینا. ولی یه چیزم بگم، چیکار کردم، یه چیزم بگم، یه چیزم بگم، اگه لاینتون رو فریز کردین، اینسرت ها فریز شده، بعد میخواین اینسرت جدید مثل یک کیوی ساده یه چیزی نیاز داره و دیگه نمیدونید چیکارش کنید، نمیخواید آن فریزش بکنید، از EQ خود کیوبیس میتونید استفاده بکنید که اینجا میشه ایو بزنی، این فریز نمیشه. بعد از اینکه اینا فریز شدن این بازه. البته اینا فریز نیستن الان چون آن فریز کردم. دیگه حوصله نداشتم دوباره آن فریز کنم، واقعا زمان میبرد. خب این کار میکنه، EQ اینجا کار میکنه. اینا فریز بشن، اگه EQ کوچیکی نیاز داره میتونه از تو همین مثلا یکم انجامش بده. حالا فعلا خاموشه. نه الان خاموشه. اوکی، این بحث فریزینگ. تکنیک دوم تکنیکی هستش که اسمشو میذارم رندر پلیس. من نمیذارم، اسمش هست رندر پلیس، نه رندر این پلیس که اینجاست. ادیت رندر پلیس میزنی رندر. حالا سیتینگش اول میخوایم ببینیم. اول اون چیزی که میخوایم ازش رندر بگیریم انتخاب بکنیم. ببین این کجا استفاده میشه. فریز حرکت جالبیه. یه سری جاها هست که من از این حرکت استفاده میکنم، از حرکت رندرینگ پلیس. موقعی که میخوام لاین اینجا آدیو مثلا بیاد تو چشم، بذار توضیح بدم، بذار ببینیم با هم چیکار میخوام بکنیم. مثلا نداری
خب رندر این پلیس، ببینید مثلا این ترک، این لاین، من این ایونت رو انتخاب میکنم، میزنم ادیت رندر پلیس رندر سیتینگ. اینجا یه سری گزینه داره، اینو سریع بگم. یه مود داره اینجا as separated as block events as one event. ببین اگه رو اولی بذارم مثلا چند تا رو با هم بگیرم بخوام ازشون رندر بگیرم، اگه اینجوری کنم هر کدومو جدا اکسپورت گرفت به من داد. دیدی چه باحال، اینو جدا اینو جدا اینجا. ولی اینا در اصل هر کدومش همشون یکیان، من فقط پشت هم داپلیکیت کردم گذاشتم، هیچ چیز تغییر نمیکنه، همش یکیه. خب این جالب نیست دیگه. الان 3 تا صوت متفاوت توی هارد من ذخیره شده، نکسوس فلان 1 3 1 4 1 5. اصلا نیازی نبود به این کار. من چیکار میکنم؟ همشون همینه، فقط بعضی جا مثلا تهشو بریدم. یکی اینه، یا همشو میگیرم ادیت میزنم، یا اصلا میتونستم یکیشو بگیرم. اینم بگم یکیشو بگیرم. اول اینه رندر این پلیس و از همون سپریتد اینم راحت درای و رندر بگیرم. الان از یه دونه رندر گرفت و یه فایل من میتونم اینو دوپلیکیت کنم. ولی یه باگی هم داره این حرکت اینجا. باگ که نمیشه گفت، این حرکت دو زیاد درست نیست، به خاطر اینکه این نگاه کن چی میشه جلوتر اینجا. میبینی اینجا یه دفعه قطع میشه، یعنی این اگه نباشه یه دفعه صدا قطع میشه دیگه. اون ریوربی که توی این هست، ببین اگه حالت میدی گوش بدیم یعنی یه تا اضافه‌ای داره، ولی توی این دیگه کاملا یه دفعه قطع میشه و این خوب نیست. حتی اگه جفتش یکی بذاری درسته بعدش یه صدای میاد گوشو گول میزنه، گوش گول میخوره، صدا اون ریورب اون یه دفعه قطع میشه. من اینو زیاد جالب میدم. این برای موقعی که حالا ریورب چیزی نباشه، خشک باشه صدا، بعدش دقیقاً بتونه بیاد، من یه دونه میگیرم تق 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 تا آخر همینجوری دوپلیکیت میکنم. اون جایی که از میدی خودم تقلید میکنم، مثلا تو میدی اینو کات کرده بودم اینجا کات میکنم، اینجا میکنم عین میدیش فرمشو در میارم، آخرم لاین بالایی رو اصلا پاک میکنم که سبک هم میشه دیگه. پروژه میخوایم که اصلا سبک بشه، اینو پاک میکنیم در آخر. یه کار دیگه هم میشه کرد. این یه روش دیگه اینه که همشو میگیرم میام اینجا، میام رندر پلیس رندر سیتینگ و اینو میذارم روی از وان ایونتس. همه اینا رو به عنوان یه ایونت، یه دونه صوت، مثل اینا، مثل این چند تایی که اینجا این کارو کردم، یه صوت ایونت کن بنداز اینجا و اینا یه دونه میشن. و حالا میگه بندازم خشک میخوای یا دونون میخوای یا خیس میخوای؟ نه، میگه که میخوای که اینسرت ها رو هم باهاش بگیرم، پایینی اینسرت ها رو باهاش میگیره. بعدی میگه میخوای اینسرت ها به علاوه این که اگه به یه گروپی ارسال شد این ترک صداش، اونجا هم یه افکت روش اعمال شد، با اونام بگیرم، افکت روش اعمال کنم، اکسپورت بگیرم و خشک مثلا دیگه چیزی که به تو میدم همه روش اعمال شده باشه. آخری هم میگه همه سیگنال ها به علاوه حتی افکت هایی که رو مسترینگت گذاشتی هم روش اعمال بکنم. اینا ما میگیم نه خشک بده. اگه اینسرت های زیادی داشته باشه میتونم بذارم دومی، بگم اینسرت ها رو هم بگیر بی زحمت، دیگه پایینی ها زیاد استفاده نمیشه. این اینسرت ها رو هم بی زحمت بگیره تیک دوم. حالا من اینسرت خاصی ندارم، نمیخوام اینسرت ها رو بگیره. اینسرت ها چون اینسرت اگه اکسپورت گرفته بشه دیگه دسترسی نداری، مثل فریز نیست آن فریز کنی اینسرت باز بشه بتونی باش ور بری. اکسپورت میگیره، اصلا مثلا EQ اعمال میشه صوت اکسپورت میگیره، داستانش غم انگیز میشه. پس رو همون درای میذارم. یه تیل هم اینجا داره، همون بحث دوم، یه دومی هم براش مشخص میکنم، مثلا 5 ثانیه یه تهش یه ریورب اگه داره بمونه، اگه ندارم که اشکالی نداره، 5 ثانیه چیزی نیست. و میذارم از وان ایونت اینام که میگه اسمش چی باشه اینا کاری ندارم. یه رندر میزنم، داره از کلش رندر میگیره و یه فایل به من بده. شاید کم زمان بره اینا، ولی میصرفه دیگه، پروژه سنگین شده، راه دیگه ای نداری. یه 20 دقیقه باید وقت بذاری یه سری لاین‌های اصلی سنگین تو یا فریزش بکنی یا رندر پلیس بگیری ازش. ببینیم چی شد. یه تک فایل داره به من میده، داره لود میشه. این تک فایل من، این صداش، بالایی هم خودش میوتش کرد، یعنی اینجوری انگار ضبط در زد روش. خب کیو هم دارم. اگه دیگه نوت و اینا رو نمیخوام دست بزنم، اصلا میتونم اینو پاکش بکنم. بای بای، پروژه سبک شد.
اگه واقعا دیگه مطمئنم این رود دیگه نمیخوام نوتشو دست بزنم. اگه میخوام دست بزنم شک دارم من با شده این کارو بکنم، شک دارم نمیدونم شاید دست بزنم، فعلا هم سنگینم، فعلا ازش اکسپورت میگیرم. اینو همین که الان اینجوری سفید شده دیسیبل شده دیگه صداش در نمیاد، چون این دیگه الان خودش خیلی سی پی یو رو کلا رها کرده، سبک شده. اینو اینجوری کوچولو جمعش میکنم، میوتش هم میزنم، اینسرتاش هم خاموش میکنم. این دیگه اصلا سی پی یو خاصی هست. بعدن اگه 1% بخوام نوت عوض بکنم اینجا دارم، باز میکنم، دیسیبلش برمی‌دارم، نوتش رو تغییر میدم، دوباره رندرش رو میگیرم. گرفتی؟ خیلی باحال دم دست دارم. مثل فریز میشه دیگه. حالا رندرینگ پلیس هم این حرکت، ولی خب فریز به صوت دسترسی نداری، نمیتونی. الان مثلا یه لاین فریز شده دارم، این میخوام اینو بزنم اینورتر، نمیتونم، هیچ کاری نمیتونم، ولی این حداقل میتونم اینجوری کات کنم بندازم اینورتر، یه سری کار دیگه میتونم بکنم. ولی خب زیاد فرقی نمیکنن، بسته به شرایط باید ببینید چی نیاز دارین. رندرینگ پلیس الان این بیس رو من رندرینگ پلیس گرفتم، این لاین بیس. چرا؟ چون بیس رو اینجا از اینجا تا اینجا زدم، هیچ ریوربی هم نداره، اینجا دقیقاً دیگه صداش قطع میشد آخر اون ایونت. خب گفتم من چه کاریه همه رو کامل رندر بگیرم، علیکه یه چیز فایل بزرگ وارد پروژه بکنم. یه دونه کوچولو مثل این یه دونه ایونتمو رندرینگ لینس گرفتم، بعد همین رو اینجوری پشتم تق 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 دوپلیکیت کردم. یه سری جام که خواستم نباشه از روی میده تقلیل کردم، اینجوری کاتش کردم. چیز خاصی نیست. درسته رندر پرس این قابلیت‌ها رو داره، باحاله، ولی فریز از کلش میگیره، خودش یکم زمان بره و به هر حال لاین بزرگی رو اکسپورت میگیره توی هارد، پر میشه جفتش. کارا بنداز الان که فکر میکنم مهم نیست، مهم اینه که شما با کدوم اخت پذیریتون بپذیرونده بشه. و اوکی گزینه دیگه مون توضیح بدیم. فریزینگ رندر پلیس. نه خیلی عالی، خیلی خوب بود. سوالی چیزی هست کامنت بذارین، بعد حتما جواب نمیدم و اگه لایک هم بکنین ناراحت نمیشم، اینجوری نیستم ناراحت بشم. نهایتا ناراحت بشم بهت میگم مثلا